سلام بچه‌ها، امروز می‌خوایم در مورد بخش دیگری از افکتیو دارت با هم دیگه صحبت بکنیم. تا اینجای کار ما در مورد استایل گای، یعنی آن چیزی که در نحوه پیاده سازی و استایل ها، حالا نام فایل هامون، نام کلاس هامون، روش و نحوه پیاده سازی، شکل و استایل کدمون، کد دارتمون صحبت کردیم. یه ویدیو در مورد افکتیو دارت اونجا ساختیم. در مورد داکیومنتیشن گاید هم صحبت کردیم، نحوه داکیومنتیشن نوشتن، کامنت گذاری با هم دیگه یاد گرفتیم. داکیومنت فلاتر رو هم خوندیم که چطور میتونیم برای پروژه خودمون کامنت گذاری بکنیم، داکیومنت بنویسیم. الان میخوایم بریم سراغ یوسیج گاید و یاد بگیریم که چطور میتونیم از فیچرهای زبان دارت بهتر استفاده بکنیم و اینکه کلا زبان دارت چه فیچرهایی داره و اینکه ما چطور میتونیم از این فیچرها به استفاده بکنیم که هم کدمون تمیزتر باشه، هم کوتاه‌تر باشه، هم خوانایی بهتری داشته باشه. قبل از اینکه کارو شروع بکنیم ازتون میخوام که اگه تا الان چنل سابسکرایب نکردید حتما دکمه سابسکرایب رو بزنید، زنگوله بغلش هم بزنید به من که من ویدیو جدیدی گذاشتم بتونید تشریف بیارید و ویدیو جدید ما رو هم تماشا بکنید. بریم سراغ کار. خب زمانی که شما تشریف میارید داخل افکتیو دارت بخش یوسیج، اینجا به شما میگه که خب در داخل دارت یه سری فیچرها هستن که شما میتونید ازش استفاده بکنی که خیلی وقتی من این صفحه رو خوندم خیلی از فیچرها رو من خودم هم استفاده نمی‌کردم، یعنی نمیدونستم، یعنی چیزی نیست که من الان بخوام به شما بگم و شما بگی که بخوایم بگیم که همه باید اینو رعایت بکنن یا اگه رعایت نکنید کار اشتباهیه. نه، افکتیو دارت از اسمش هم معلومه، یعنی برای اینکه دارت بهتری داشته باشید، بهینه‌تری داشته باشید، بهتره که اینجور این سبک کد بنویسید. خب بریم سراغ کار. اولین چیزی که اومده گفته در مورد ایمپورت ها و پارت و پارت آف اومده صحبت کرده. اومده گفته مثلا شما یه پکیجی رو اد میکنید برای به اصطلاح مینیمایز کردن یا بهتر کردن ایمپورت هاتون هستش. به صورت دیفالت توی خود زبان دارت و داکیومنتیشنش هم اومده گفته که شما یکی از روش هایی که میتونی حجم اپلیکیشن خودت رو پایین بیاری اینه که ایمپورت هاتو بهینه تر بکنی. حالا این بهینه تر کردن ایمپورت ها به چه شکلیه؟ شما فکر کن که یه سری پکیج ها داری که در یک کلاسی استفاده می‌کنی، مثلا اون کلاست هست، مثال دارم میزنم، یک صفحه اسکرین مثل هوم اسکرین داری استفاده می‌کنی. بعد از اون در هوم اسکرین خودت یه ویجت داری که اون ویجت، مثال دارم میزنم، توی هوم اسکرین خودت شما یه دونه به عنوان مثال چارت داری یا یه دونه مثلا کانتینر داری، عکس داری. خب یه سری ایمپورت ها بین این چارته که در داخل هوم اسکرینه، یعنی چارت یه ویجتی هست در داخل هوم اسکرین، یه سری ایمپورت ها رو در داخل هوم اسکرین انجام دادی، همون ایمپورت ها رو هم اومدی در داخل به اصطلاح چارت هم انجام دادی، اون ویجت زیر مجموعه هوم اسکرین هم انجام دادی. خب افکتیو دارت اینجا چی میگه در داخل یوسیجش؟ میگه که خب شما به جای اینکه بخواید این ایمپورت ها رو داپلیکیت بکنی، کپی بکنی و دوباره بخوای استفاده بکنی، کار درستش اینه که شما بیا از پارت و پارت ها استفاده بکنی اول از همه این، و اینکه در مورد اپلیکیشن سایز، اپ سایز خودتون هم بخواید پایین بیارین، اینه که شما ایمپورت های خودتون رو بهینه تر بکنید. اول از همه من پارت و پارت ها رو بگم، در مورد ایمپورت ها هم به شما خواهم گفت. مثلا اومده گفته که شما یک کلاس هوم اسکرینت رو میگی به اصطلاح پارت میکنه، یعنی این یک کلاسی رو به عنوان پارتی از خودش معرفی میکنه. مثلا میگه که کلاس چارت من، اینجا کلاس چارت من پارتی هست از کلاس هوم اسکرین من، و در داخل کلاس به اصطلاح ویجت هم، ویجت حالا چارت ویجت هست، هر چیز دیگه که هست، میگه که من یا کلاس چارت ویجت که هستم، من چارت ویجت پارت آف بخشی از کلاس هوم اسکرین هم هستم. اینجا کلاس هوم اسکرین تو بهش معرفی میکنه. چه اتفاقی میفته دیگه؟ شما نیاز نداری ایمپورت های داپلیکیت یا ایمپورت های اضافی رو برای اون کلاس زیر مجموعه، ویجت زیر مجموعه پیاده سازی بکنی. چه اتفاقی میفته دیگه؟ در اون کلاس زیر مجموعه که پارت کردیش، از پارت و پارت ها استفاده کردی، به تمام ایمپورت های کلاس والت که نمیگیم، بهتر نیست، کلاسی که در ویجت تری بالا سر ماست، یعنی مثلا هوم اسکرین زیر مجموعه خودش چارت ویجت رو داره و دیگه در داخل چارت ویجت ما به تمام ایمپورت های هوم اسکرین دسترسی داریم. این روشی هست که خود به اصطلاح دارت اومده پیشنهاد داده که از پارت و پارت ها استفاده بکنید. در مورد بهینه سازی ایمپورت ها هم من بگم، بهینه سازی ایمپورت ها خیلی اوقات پیش میاد. شما ممکنه که یه به اصطلاح کلاسی رو ایمپورت بکنید، مثلا به عنوان مثال کلاس ایسینک رو، لایبرری یا پکیج ایسینک رو ایمپورت بکنی، بعد از این پکیج ایسینک شما فقط فیوچرش رو بخوای،
یا فقط استریمش رو بخوای یا فقط تایمرش رو بخوای. وقتی شما که به اصطلاح کلاس ایسینک رو ایمپورت میکنید داخل فایلتون، دیگه به تمام پارامترها و کلاس زیر مجموعهش دسترسی دارید. خب این ایمپورت unnecessarily یا unnecessary رو اضافه میکنه به داخل پکیجاتون و غیر چطور بگم که نیازتون نمیشن. یه سری کلاسا که نیازتون نیست رو ایمپورت میکنید. ما گفتیم در مورد کلیت ها یه شورت ویدیو هم گذاشته بودیم که اونجا اون شورت کات ها و اون کی هایی که شما میتونید برای ایمپورت ها استفاده بکنید توضیح دادیم. گفتیم که شما میتونید بیای بگی که مثلا ایمپورت async و در بعدش از کلید شو استفاده بکنی و اونجا بگی که مثلا شو برای من فقط تایمر رو ایمپورت کن یا فقط فیوچر رو ایمپورت کن یا فقط استریم رو ایمپورت کن. این روش بهتری است برای اینکه شما بخوای ایمپورت های خودت رو بهینه‌سازی بکنی و از یک کلاس فقط اونایی که نیاز داری رو ایمپورت بکنی. این صفحه قوانین زیادی داره و در کل در مورد قوانین های زیادی صحبت میکنه. شاید فرصت نشه ما بخوایم در مورد همشون توضیح بدیم، ولی من مهمترین هاشون رو بهتون میگم. مثلا اومده گفته که شما زمانی که یک وریبلی رو تعریف میکنید که نالبل هست، الان مثلا ما یک وریبلی داریم از جنس آیتم که به نام بیس آیتم که نالبل هستش، به صورت دیفالت این ناله و شما نیازی نیست که اینو به صورت دیفالت وقتی نال بهش کردی مساوی با نال قرار بدی. این شکل نویسیش میشه بد و بالایی نوشته گود، یعنی درستش اینه شما وقتی این رو نال کردی دیگه نیازی نیست که بخوای جلوش مساوی با نال بذاری. این یکی از روش‌هاییه که شما میتونید رعایت بکنی، پیاده‌سازیش رو انجام بدی. مورد دوم، زمانی که دیگه یک فانکشنی مثلا شما کال می‌کنی یکی از پارامترش نالبل هست، مثل همین استرینگ مسیج که نالبله، شما به جای اینکه بیای مثال داره میزنه میگه که به صورت دیفالت ناله و شما دیگه نیاز مثلا مساوی با نال اینجا در داخلش قرار بدی و میگه که don't do this، یعنی این گود درستش و خوبش اینه و این روش پیاده‌سازیش بده. بعد که میگیم یعنی که مثلا کد شما رو خراب بکنه، نه، درستش اینه که این افیشنسی ها، این به اصطلاح استانداردها رو رعایت بکنید در داخل دارت کد خودتون. مورد بعدی اومده گفته که در مورد اکوالیتی اپریشنز ها صحبت کرده. مثلا گفته ما یک وریبل بولیانی داریم، نان نالبل بولیان. خب مثلا شما یه وریبلی داری که نال نیست، یه ترو فالسی داری که نال نیست، مطمئنی نال نیست. درستش اینه که به همون شکل وریبل نالبل خودت رو، بولیان نالبل خودت رو بیای اینجا قرار بدی. نگی مساوی با ترو بود بیا این کار انجام بده، یا اگه مساوی با فالس بود بیا این کار انجام بده. اون نان نالبل بول به صورت خودش، یعنی به خودی خود ترو فالس هست، پس شما دیگه نیاز مساوی با ترو یا مساوی با فالس براش قرار بدی. مورد بعدی اومده گفته که اگر نالبل بولیان بود، اگر یعنی که اون ترو فالس ما، وریبل ترو فالس ما امکان داشت که نال باشد، شما باید به این شکل پیاده‌سازیش انجام بدی. باز هم میگه که نالبل اگر نال بود، دو تا علامت سوال میذاری، اگر نال بود برای من مثلا به صورت دیفالت فالس رو قرار بده، یا اگه مخالف نال بود و اینجا ترو فالس بود بیا داخل به اصطلاح اپریشن و بیا داخل ایف و کاراتو انجام بده. و این روش پیاده‌سازیش اشتباهه. زمانی که یک وریبلی که نالبل بولیانه، یعنی شما یه ترو فالسیه که امکان داره نال باشه، نباید این شکلی پیاده‌سازی بکنی، باید حتما یه دیفالت ولیو براش بذاری. یعنی بگی که اگر نال نبود چی، اگر نال بود چی، یعنی اگر نالبل بود یعنی من یا ترو باشه یا فالس دیگه. حالا اگر اینجا من نال بذارم چه اتفاقی میفته؟ به اکسپشن میخوریم. پس اینجا حتما باید شما تعیین بکنی که اگر نال بود من باید مثلا فالس رو به صورت دیفالت قرار بدم. در مورد نالبل بولیان هم همینطور اومده گفته اگه مساوی با ترو بود نباید بذاری یا مساوی با فالس بود نباید بذاری. مورد بعدی اومده گفته که در مورد تایپ پروموشن و نال چک ها صحبت کرده. اومده گفته که مثلا من یک ریسپانسی دارم، یه شی دارم از کلاس ریسپانس که نالبل هست، این ریسپانس من نالبله. شما زمانی که میای تو میتونی اینجا چکش بکنی که اگر نال نبود بیا این کار رو انجام بده. خب و یا میتونی بیای بگی که ریسپانس من مخالف نال بود بیا این کار رو برای من انجام بده. ولی دیگه اینجا نیاز نیست شما نال چک بذاری و بگی که یه علامت تعجب بذاری، یه علامت سوال بذاری، بگی که اگر نال من مطمئنم نال نیست و اینجور چیزا نیازه. اومده حالت بعدش رو هم اینجا معرفی کرده، گفته که دیگه نیاز شما وقتی که اینجا داری چاپ میکنی و چک میکنی که اگه مخالف نال بود بیای پایینتر بگی ریسپانس علامت تعجب بذاری بعد ارور کد، یعنی دیگه نیاز نیست چک بکنی و بگی که من مطمئنم که نال نیست. شما داخل ایف خودت چک کردی که اگر نال نبود باید وارد این به حساب بلاک کد بشه. در ادامه اومده در مورد استرینگ ها هم صحبت کرده. مثلا گفته که اگر من یک استرینگی داشتم که میخوام کانکاتینیت انجام بدم، یعنی به هم دیگه ادشون بکنم، به هم دیگه اضافهشون بکنم، اگه تو دو تا خطن دیگه نیازی به گذاشتن علامت به اضافه نیست که بخوای دو تا استرینگ رو به هم دیگه وصل بکنی. وقتی توی دو تا خط هستن شما میتونید کاملا استرینگ ها رو پشت هم دیگه و توی دو تا خط دابل کوتیشن بنویسی، داخل کوتیشن بنویسی.
و مورد بعدی اومده گفته که از اینترپولیشن استفاده بکنید که اینو معمولا خود اندروید استودیو هم پیشنهاد میده. میگه که شما مثلا به جای اینکه بیای به این شکل بنویسی هلو به اضافه نیم به اضافه مثلا یو آر به اضافه بعد مثلا یه سری وریبل ها رو بگیری تو استرینگ کنی، بعد این به اضافه ها رو بذاری، شما یه دونه کوتیشن استرینگ برای خودت بذار و داخل این کوتیشن از اینترپولیشن استفاده کن. یا مثلا بگو دلار نیم اگه چند تا وریبل داری که میخوای اد بکنی، یا مثلا هستش یوزر دات نیم هستش، میتونی از دلار و کرلی بریس استفاده بکنی که همون براکت های کرلی براکت خودمون. به این طریق میگه شما استرینگاتون رو پیاده‌سازی بکنید. بهش میگن اینترپولیشن که به صورت کلی اگه توجه بکنید مثلا بهتون میگه که برای اونایی که تک وریبل هستن فقط دلار بذارید، ولی اگه مثلا دو سه تا وریبل می‌خواستین با هم جمع بکنید، یه عملیاتی می‌خواستید داخل استرینگ انجام بدید، یا نه مثلا بود user.id یا user.name، میتونید از به اصطلاح اون کرلی بریس هم استفاده بکنید که اینجوری بهینه‌تره. و خودش هم اومده گفته که برای تک آیتم ها مثلا یه دونه نیم دارم، فقط میخوام دلار نیم بزنم دیگه، برای اون نه یا کرلی براکت بذار، این بده. خودش اومده گفته که اگر یه دونه نیم بود میتونی از دلار نیم استفاده کنی، نه بذار دلار کرلی براکت باز کنی و توش نیم بذاری. این روشش استاندارد نیست، استاندارد ها رو داره میگه. بازم دارم میگم این سری آموزش ها افکتیو دارت که چه داکیومنتیشن بود، چه استایل گاید بود، چه اینکه یوسیج گایده، کلا در مورد استاندارد هاست، نه اینکه رعایت نکنی آقا کدت خراب میشه به هم میخوره یا کار نمیکنه، این نیستش. در مورد اینه که استانداردها رو رعایت بکنید، کد تمیزتری داشته باشید. اومده در مورد کالکشن ها هم صحبت کرده، نحوه پیاده‌سازی کالکشن ها رو گفته. بعد در مورد مثلا اد کردن و اد اول و نمیدونم اد و بعد اگر نال نبود اد بکنی و اینجور چیزا اومده صحبت کرده که من مثلا الان خودم همین رو استفاده نمی‌کردم، واقعیتش اولین بار اینو دیدم برام جذاب بود و جالب بود. مثلا گفته که می‌خوای اد اول بکنی آپشنز رو، یک لیستی رو می‌خوای به یه لیست دیگه اد بکنی، می‌تونی بیای از سه نقطه آپشنز استفاده کنی، بعد می‌خوای کامند رو اد بکنی بیای کاما بزنی کامند رو اد بکنی، یا مثلا می‌خوای اول از همه چک بکنی یک لیستی از استرینگ رو، بگی که آقا مثلا اگر این نال نبود بیا ادش کن، اد اول بکن به داخل این لیست جدید من، لیست استرینگ من. شما میتونید به این شکل بنویسی، سه تا نقطه یه علامت سوال بعد مود فلگ رو بذاری، یه لیست خودت رو بذاری که به این شکل خودش میاد چک میکنه، اگر نال نبود اد میکنه. یا مثلا میگه که شما میخوای از یک لیستی که اونایی که فقط مثلا با دات دار تمام میشن بیای یه کاری رو انجام بدی، مپ بکنی، ریپلیس بکنی، این کار رو انجام بدی، میتونی با همون فور ایچ بیای داخلش پیاده سازی بکنی. و در مورد کالکشن ها بیشتر صحبت کرده. اومده گفته که مثلا شما نه یا برای اینکه چک بکنی که لیست خالیه یا مثلا خالی نیست از لینکس استفاده بکنی، نگو links مثلا launchbox.links مساوی با 0 که من بفهمم خالیه. میتونی از empty استفاده کنی، launchbox.isEmpty داریم و is not empty داریم. خب که شما میتونی از دوتا استفاده بکنی. حتی گفته که پیاده‌سازی چنین چیزی هم بده، اشتباهه. شما مثلا اگه بگو word.isEmpty بعد یه علامت تعجب قبلش بذاری که بخوای معکوسش بکنی که من بفهمم که خالی نیست، شما بجاش بیا از is not empty استفاده بکن. در مورد فور ایچ مثلا اومده صحبت کرده، گفته شما فور ایچ تو به این شکل پیاده‌سازی بکن، نه به این شکل. به این شکل نمیشه فور ایچ زد، به این شکل نمیشه فور ایچ زد، ولی فور ایچی که استاندارد باشه، درست باشه، به این حالت پیاده‌سازی میشه معمولا. شما به این حالت پیاده‌سازیشو انجام بدید. و گفته مثلا به جای اینکه بخوای فور ایچ بزنی بعد توش بخوای پرینت بگیری یه چیزی رو، خیلی راحت میتونی بگی people.forEach و توش یه پرینت رو چاپ بکنی و خودش دونه دونه اونها رو برات تو پرینت میگیره. و کلا اومده در مورد کالکشن ها زیاد صحبت کرده اینجا. در مورد ور تایپ، عملیات کاستینگ اومده گفته مثلا شما میخوای یک داینامیکی داری، لیستی داری از نوع داینامیک و اونو میخوای به یک لیستی از اینت تبدیلش بکنی، میتونی از لیست و داخل حالا علامت کوچیک‌تر بزرگتر یه اینت بذاری و دات فرام اون لیست رو بذاری، لیست داینامیک رو توش بذاری، این خودش یه لیستی از اینت به تو تحویل میده. نه یا عملیات کاستینگ انجام بدی، بگی stuff.toList.cast و اون رو تازه بخوای اینجا به این تبدیل بکنی. میتونی از این حالت بالایی استفاده بکنی که به اصطلاح لیست داینامیک خودت رو کست بکنی به هر لیست دیگه‌ای که می‌خوای. در ادامه هم شما میتونید که میتونید از کدای لامدا استفاده بکنید. لامدا رو اگه نگاه بکنید مثلا شما میتونید بیاید charcoals.forEach بعد کد رو مثلا برای من پرینت بکنید که همون بالاتر توضیح دادیم. شما میتونید خیلی راحت یک کلمه پرینت توش بنویسی. اگه میخوای یه چنین حالتی پیاده‌سازی بکنی بگی charcoals.forEach بعد کد اومد از داخل بافر رایتش بکنی، میتونید خیلی راحت بیای بگی buffer.write، خودش مثلا این کارو برای شما انجام میده. یا مثلا میخوای بیای
یک استرینگ رو مپ بکنی و بعد از اون بیای یک به اصطلاح فرام چرکدی انجام بدی، میتونی خیلی راحت به این شکل اون کار رو انجام بدی. یعنی از کدهای لامدا میتونی استفاده بکنی، کدتون رو خلاصه‌تر و تمیزتر میکنن، کوتاه‌تر میکنن و پیاساییش رو هم راحت‌تر میکنن. یه چیز باحال دیگه ای که در مورد افکتیو دارت اومده بود گفته بود، حالا فاینال ها و رو این چیزا اومد توضیح داد، ولی اون چیزی که من واقعا حال کردم باهاش، اومد گفتش که شما و توضیح اساسی هم داد در موردش و گفتش که شما مثلا یک کلاسی داری که 3 تا وریبل میخوای توش ذخیره بکنی، بنام مثال ریدیوس، اریا و سیرکامفرنس، اگر اشتباه تلفظ نکنم بریک سیرکامفرنس. خب من اینجا میگه که شما وریبل ریدیوس رو میخوای ذخیره بکنی، اریا از همون ریدیوس به وجود میاد، یعنی میشه پی ضرب در ریدیوس ضرب در ریدیوس، یعنی خود اون اریا از خود ریدیوس به وجود میاد. سیرکامفرنس هم دوباره بازم میگم اگه تلفظش اشتباه درست بگم، از خود ریدیوس باز به وجود میاد. یعنی چی؟ یعنی که میگه که پی ضرب در 2 ضرب در ریدیوس میشه اون وریبل ما. میگه به جای اینکه شما بیای وریبل های اضافی، الان این 2 تا اریا و سیرکامفرنس رو میگن اینجا اضافه است. چرا؟ میگه که شما این 2 تا وریبل شما از همون ریدیوس دارن به وجود بیان، دیگه نیازی نداره که شما بخوای فضای مموری رو به اصطلاح اشغال بکنی و وریبل های اضافی که از اون وریبل قبلی ما داره کرییت میشه و به وجود میاد رو بخوای ذخیره بکنی. شما میتونی همین ریدیوس رو ذخیره بکنی و هر جا که نیاز داشتی از فانکشن های گتر استفاده بکنی و این محاسبات رو انجام بدی و به حالا هر جا که نیاز داری ازش استفاده بکنی. و درستش هم اومده مثلا پایینتر نوشته، اومده اینجا گفته که شما درستش اینه که شما یک ریدیوس یا یک مثلا شا یا ریدیوس فکر کنم قطر بشه برای اون سیرکل در نظر میگیری و بعد از اون میای از فانکشن های گتر استفاده میکنی. هر جا فانکشن گتر رو کال کردی میای از اون ریدیوس حالا عملیات به اصطلاح عملیات محاسباتیش انجام میدیم، میگه ریدیوس ضرب در ریدیوس ضرب در پی میشه اریای ما. پس اومده گفته که به جای اینکه ذخیره بکنید بیاد به این شکل انجام بدید. آقا وقتی من 2 تا وریبل 3 تا وریبل دارم که از یک وریبل دیگری با یک محاسبات کوتاهی به دست میاد، دیگه چرا من میخوام ذخیرهش بکنم؟ میتونم اون کلکیولیشن رو دوباره انجام بدم، چرا من بیام فضای مموری رو بگیرم و سی پی یو یوسیج رو بالا ببرم و این کار رو بخوام انجام بدم؟ در مورد موارد بسیار صحبت کردم، من یه همشون رد کردم، یعنی میخوام در مورد اون مهمتریناشو و اون کاربردتریناشون صحبت بکنیم. مثلا اومده گفته که پشت ویژتون شما از کلمه کلیدی نیو استفاده نکنید، یعنی نیازی نداره نیو استفاده بکنید، نیو بذاری هم غلط نیست ولی نیو نذارید. مثلا اومده گفته که از کانست redundantly یعنی تکراری استفاده نکنید. مثلا شما به جای اینکه بیای پشت دونه اینها بخوای از کانست استفاده بکنی، بیا یه دونه اون پشت خود وریبلت از کلمه کلیدی کانست استفاده بکن. مثلا اومده در مورد async و await صحبت کرده و گفته که به جای اینکه شما بخوای به این شکل پیرسازی بکنی فیوچرهای خودت رو، بگی دانلود تیم مثلا بیا دن از دن استفاده بکنید که یک عملیاتی رو در فیوچر بخواد انجام بده و بعد بخواد به شما جواب برگردونه و بخوای این رو هندلینگ انجام بدی، بیا از await استفاده بکن و به این شکل اون فانکشن async خودتون رو بنویسید. همینطور اومده گفته که اون از کلمه کلیدی async در جایی که no useful effect یعنی هیچ تاثیر مفیدی نداره استفاده نکن. آقا اینجا مثلا تو این به اصطلاح فانکشنی ما هیچ حالت async نیاز نداریم، پس برای همین از اون async کلمه کلیدی async داخل فانکشن استفاده نکن، نیازی نداری به اون به اصطلاح اینکه بخوای از کلمه کلیدی async استفاده بکنی. و یا عالم قوانین دیگه که تقریبا به انتهاش رسیدیم، همه رو بررسی که نکردیم، خیلی قوانین زیادی داره. میتونید شما من همینجوری دارم اسکرول میکنم و شما میتونید ببینید که چه صفحه طول بلند بالایی داره. بهتون پیشنهاد میکنم که حتما وارد این صفحه بشید effective-dart/usage و بخونید این داکیومنت رو بخونید و نمیخوام بگم که حالا همش هم نتونستید رعایت بکنید، تو کد نویسیتون رو شاید کند بکنه تا یکم عادت بکنید باهاش، ولی سعی کنید از هر 10 تاش 5 تاش رعایت بکنید، 6 تاش رعایت بکنید که کد تمیزتری داشته باشید. مطمئنم من خود من هم حتی خیلیش رعایت نمیکنم، بعضی وقتا الان که دارم میرم میخونم میبینم که خود من هم خیلیش رعایت نمیکنم واقعیتا. و بهتون پیشنهاد میکنم که حتما داکیومنت رو برید بخونید و قوانین رو تا جایی که میتونید رعایت بکنید. اینا قوانین نمیتونیم بگیم قوانین هستن، استانداردن، یعنی چیزی که اگر رعایت بکنید بهتره. یعنی اگر رعایت بکنید کد تمیزتری دارید، اگر رعایت بکنید با یک برنامه‌نویس دیگری ذهن مساوی دارید، یعنی یه جورایی دیگران دارن رعایت میکنن، یعنی اونها اگه استاندارد اونه چیزی که شما می‌نویسی اگه کسی بیاد ایراد بگیره یعنی استاندارد اون داره درست میگه. پس تا جای امکان سعی کنید که داکیومنت رو بخونید، این استانداردها رو رعایت بکنید. امیدوارم که این ویدیو براتون مفید بوده باشه. از وقتی که در اختیار بنده گذاشتید بسیار شما ممنونم. شما رو به خدا میسپارم تا ویدیوی بعدی. خدا نگهدار.